نحمده ونصلي على رسوله الكريم سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران عزیز، پدران بزرگوار، جوانان ارجمند، مهمانان خانه پروردگار جل و علا، پیش از همه خداوند جل و علا را حمد، سپاس و ستایش و شکر بی حد میگوییم برای همه نعمت‌های زیبا و مفید و با برکتش، و در حقیقت همه نعمت‌های پروردگار جل و علا را شکر واجب است و با شکر گفتنها و قدردانی نعمتها مبارک و با برکت و سبب عزت انسان در این دنیا و سربلندیش در آخرت میشوند. پس خداوند جل و علا طلب و دعا مینماییم و دست میبرداریم که خداوند به همه ما و شما توفیق شکرگزاری تمام نعمتهایش را نصیب گرداند. موعظه را و آیاتی سوره بقره آیت 172 شروع میکنیم که خداوند جل و علا میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا كلوا من طیبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. ای کسانی که ایمان آورده اید، از پاکیزه های آن چی شما را روزی داده ایم بخورید و اگر خدا را می پرستید او را سپاس گویید. با ذکر این آیت های کریمه شکرگزاری از آن میکنیم که از برکتی تنجی و آرامی، صلح و ثبات و امن و آسایش وطن با دلی پر امروز در برابر دیگر کارها طاعت و عبادت خود را انجام میدیم. پس چنانی که گفتم برادران عزیزم، هر یک نعمتی را شکر واجب است. همین سرجمعی ما و شما، همین جمع آمدن ما و شما در این مکان مقدس در خانه خداوند جل و علا برادروار نشستن در بر یک دیگر با دل پر از محبت، اخوت، بخشندگی، این هم یکی از نعمتهای بزرگ پروردگار جل و علا هست. پیامبر محبوبمون محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح می‌فرمایند: نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس الصحة والفراغ. دو نعمتی است که بندگان پروردگار و امتان من از شکرگزاری این نعمتها غافلند، بی‌پروایند. پس این چی نعمتهایی هستند که برای شکرگزاری آنها تأکید به تأکید شده است؟ الصحة، پیش از همه صحتمندی، تندرستی، این نعمت بزرگ است. و دیمش الفراغ، امن و ثبات و صلح و آسایش و امنیت. این نعمت بالاترین است برادران عزیزم. برای شکرگزاری این نعمت‌ها باز تأکیدهای زیاد و بر زیاد شده است. نعمت‌های پروردگار رو اگر قدر کنیم و شکر گذاریم، خداوند در سوره ابراهیم چی میگه؟ لئن شکرتم لازیدنکم. اگر شما شکر بگذارید من نعمت‌هایم را برای شما می افزایم، با برکت میگردانم. ولئن کفرتم، اگر شما ناسپاسی کردید، بی‌قدری کردید نعمت‌ها را، ان عذابی لشدید، و درستی که عذاب من بسیار وزنین است و دردناک است.
از این آیت فهمیده می شود که اگر انسان نعمتهای پروردگار را شکر گوید، به زبان بیارد، به یاد بیارد و برای نگهداری این نعمت کوشش کند، مهنت کند، زحمت بکشد، خداوند جل و علا نعمت را برای مؤمنین، برای بندگانش ابدی میگرداند، مبارک میگرداند، بر زیاد میگرداند. ولی این کفرتم، اما اگر ناسپاسی کرد، بی‌قدری کرد، نعمت را از او میگیرد و عذابی وزنینی بالای انسان انتظار است وقتی انسان ناشکر باشد.